دوستان عزیز، یکی از تفیله‌های روش هاشانا که هر سال به سال در وقتی خواندن تفیلت مصاف در هر کنیسه شالیاخ ציבור میخوانه و بین ماها ادای بخاری میناگ است که همون تفیله را با تفسیر خواندن که میباشه مناجاتی ربی امنون میمگنچه. معصه شدگی همین که در سال 5001 لیبرد علام، یعنی 778 سال پیش، در یکی از شهرهای اشکناز یکی از یهودیان بای به دولت، خراوی کلان جماعت که نامشون بوده ربی امنون، بسیار شخصی با ابرو عزتگین، آدمی دانای عاقل، توراخان، سردار جماعت بودن. پادشاهی همون شهر که نصری بوده با امرای هارو بسیار وقت نظم اندک مناسبت کرده، از همین که از مصلحت گرفتن، گپای دانایی فهمیدن. اما هم وقت که صحبتشان تمام میشو، این پادشاهی اغزار آه از دل کشیده میگفته که ای حیف شما مولا امنون، حیف شما که شما غیر دین. اگر شما نصری میشدید من شمایه سرکرده میکردم، شمایه به عزت های کلام میرسانیدم، بید حالی هم ادینتان گردید. خیفی خیل خوشرویی، خیفی آبروی عزت به خیل آدمی غیر دین. مولا همون این گپای فهمیده. البته همه وقت میگفتن که خدا نکنه که من این کار رو میکرده باشم، من خدا نکرده ادینی پدرانم رو نمیگردونم، من خدا نکرده به تورای موشه نشخو شبحه خدا نکرده نمیاندازم. همین خیلی چند وقت این کار دوام یافته. روز از روزها در آخرای ماه ایلول بوده که یک مجلسی کلام تشکیل کرده این پادشاه. در این مجلس همه وزیران، همه مصلحتچیان، پاپ‌های کلان و بین همینا خراوی اسرائیل هم مولا امنون جیغ زدن. خیلی در دوام این صحبت مصلحت آشی نشستن، پس شو بلند شو، اخیر به یک خلاصه آمدن و مجلس تمام شو. مجلس تمام شدن بعد پاشا با اصر نو چقه شده به مولا امنون گفته که مولا امنون حالا هم بید، انا خودر همه وزیران هم میسین، همه مصلحتچی هم میسین، پاپ‌های کلان هم میسین. شما اگر خاطر به پیش نظر همین قطر مردمان اگر دین نصرگی قبول کنید، آبروی شما چند مراتبه بلند میشه. ما شما بای میکنیم، با دولت میکنیم، در سرکردهای کلان به شما خداخد مرتبه کلان شما ارزانی میکنیم. مولا همونطور گفتن دوستانم، هر کی به دین خودش، خدا یکته، خدا نکرده آدم به دین اسرائیلی می یا که به دین شما می، این فرق داره. آدم عزت کنه، فرقش چیه که به شما کدام آدم به کدام دین، کدام وقتی که به شما در کار باشه عقل من، فهم من، مصلحت من به شما آمده دستیاری خدا میرسانم. ولی نشده این کاره که آدمی که تولد شده در پدر و مادر اسرائیل رفته ادینش گرده، مانیتان برای همین گفت برایتان نه گفتن ظلم کردن و تا حتی خیستن سرش بکی زوری کرده خاطر توی نصری میکنیم. گفتن وقت به چیکار کنم؟ گفتن ربی امنون خدا من دست همینا خلاص کنم. گفتن که پاشا جان ممکن باشه اگر 3 روز اقلا در من مهلت دید، وقتی که یک اویله کنم، این کار آسان نیست. من زن دارم، بچه دارم، کیلا دارم، جماعت به سری من. همین کار خیلی دانایی کنم که نه سیخ سوزدو نه کباب. به این گاو پاشا دلش خورسند شو. این تا باشه گفت دروازه ارکوا کنیتان برام در روان. ولی که گفت برای روز سیوم من انتظار که میبی. خواهی گفتن این کس برام بودن که پاشا بسیار خورسند شد. چرا آدمی که میگه یک گپه تید یک اویله کنم، نتیجه دوشه او نسبی دلش میخوایی و نسبی دلش نمیخواه، او اویله میکنم بساده. اگر دلش نمیشو یک طرفه میگفته که من این گوبه قبول ندارم. ولی که آدمی که گویا اگر من اویله میکنم اوشه نیست به نیست. خیال کرده که اوشه گفت کارم بود شو. ربی امنون ادیوم طرفی دروازه براندن زمانا خانه رفت ساده. یک طرف خورسند شو که خدا بشکر من خودم خلاص کردم، چخیل رای گریز بینم، چخیل گریخت روام اشار گفتاده بوده که بناگو خود به خود به دلش گفت که امنون این نوع معقولیه چخیل کردی، این نادانیه چخیل گفتی که پاشا با من 3 روز مهلت دید که من اویلیم بینم. به چی اویلیم بینم؟ به این گپت تو با آنها نشان داده که تو بدین پدرانت
صافق داری، تو گمان داری که موادا یک طرف هست که آله موادا من این دینی نصرگی قبول کنم و دین پدرانم گردم. ای بی گفت تو نادان، چخیل این گپی نادانی از زبانت برامده. تو باید همون دم خودش گفتن دکار بو کی میکشته باشته میلش کشید، ولیکن من از دین پدرانم نمیگردم. با گریه، با دل شکسته، قامتی خمیده به خانه آمدن، ریشام کنده، بسیار گریستن. گفتن چخیل این گپی نادانی عدنی مبرامه، چخیل غلط کردم با زبانم که به دین پدرانم صافق انداختم. به خودش عد کرده میگو که به روز سوم میگو چکی شوه بولک هم کنم، میگو من نمیرم پیش بادشاه. چک خواهی کردن گره رازنگی روز سوم روزی وعده میبیا، پادشاه انتظار میشینه ملا امنون نمیبیان، کس میمانن نمیبیان. اخیر زوران اسکرهای میبسانون جلاده ها آمده دست پاش بسته کشال به پیش پادشاه میبیارن. پادشاه میپرسه میگه که چطور به روزی وعده به روز سوم گفته که من بیام جواب میتیم نه آمدی؟ ملا امنون با دل شکسته با سریخه میگون که پادشاه یک قاشق خونم گذرایی کنید، لیکن من غلط کردم که بس برای دین پدرانم به ایمونای تورای موشه به بزرگواری خدای یکوی یگانه گمان انداختم. از همین سبب من در روزی وعده نآمدم که چیکاری که میکرده باشید کنید، لیکن من از دین پدرانم نمیگردم. پادشاه به غضب شو گفت که البته که من به این کاری کردگی توی میکشم، ولیکن کشتنی آسان کتی دلم آرام نمیگیره. اویختن کتی یا سرت شمشیر کتی بریدن کتی گفت دلم آرام نمیگیره. همه خیل گفت توی به تمامی عذاب میگیرم که جانته همی آسته مانندی پخته اخار میکندگی بارین همه خیل میبرارم که از کردگیت پشایمان شوی. انه گفتنت باید پشایمانی همه خیل پشایمانی ایزار کنی که مواد دینی من قبول کنی. که از گفتن که پاشا جان اگر من بولک هم کنید 1000 بولک هم کنید، ولی که من دینی پدرانم نمیگردم. خیلی تو باشه گفت پاشا خودت گوی که چخیل عذاب داده توی کشم. ربی همون گفتن که پاشا جان من که زبانم غلط کرده است، 3 روز از شما مهلت طلبیده است، با همین سخنی نادانی در دینی پدرانش گمان افتاده است، زبانم را برید. پاشا گفت نه، زبانی تو که پی دانایی گفت، ولیکن پاچه تو که در روزی وعده نآمدن پاچه ها تا میبرم. دست تو که گفت از امری من ترسیده 4 پا شده به پیش من آمدگید، بگو کفای دست ها تا میبرم. راسنگی با جلات اغزار فرمان داده آن پاشایی اغزار که یک تا لیله هاش برن، بعد از آن کفی دستش برن، یک تا لیله های پاچش برن، بعد از آن کفای پاچش برن. وای عذابی تمام دوستان عزیزم داد و فریاد کشیدن ملا امنون و بعد این نمک زدن در جای بریدگی که مقصد عذابشون بسیار شود. به همین حال و احوال خون افشار و بالی زنبر مانده، به یانشان اندامهای بریده چینده. اسکرای گفتن که برده به خانهشون پرتافته بیتان. آوردن خانه جان برمق انم میبرا خون رفساده. آدمای خانوادهشان کار عدسشان میامدگی کردن. فگر روز شانا بود. ملا امنون به فرزندا گفتن که بچه های عزیزم منم به همین حال زنبر کتی کنیسا بریتا. آوردن در کنیسا به پیش تیو موندن. شهری سر شو جماعت با گریه. به این حالی خلفه اینه دیده هیچ خودشون بلد گفتن نتانستن. سفر خوندن، شوفر رو نواختن. آمن نوبتی تفیلای مصاف خوندن. بعد حضرت در شخص مصاف شالح چیبور رشم صفاته سر کرده که اومده که وقتی کتر خوندن کتر اتنو لخواه هشم لوکینو ملاخیم امون معلا امام خواه اسرائیل قووس ما تو گفتن با
گفتم بر به همون گفتن شلحتی برو به الان تو دمشین گفتن من میخونم. در همون دم ربی امنون روی الهامی خدای دادگیش انمی مناجات پیوسته کرده خوندن. ومخین ولخا تعالی قدوشا کی اتا الوهنو ملک و شرح میکنیم قوی قدوشا امروز را که امروز روزی طرز و سهم باشد و در امروز بلندی و مرتبه دارد پادشاهتی تو وارسته میکنی در فضل و کرم تختی تو میشینی بالای تختی دین در حقیقت و عدالت امید که تو هستی قاضی بر حق و تجربه میکنی و تو خودت دانایی کلی اسرار هستی و هم تو خودت گواه هستی می نویسی به مر میکنی می شماری به حساب میگیری به درگاهی تو هیچ فراموشی نیست یاد میکنی جمله فراموشی ها را میگشایی امروز دفتر اعمال مخلوقات را و خود از خود خوانده می آید اون دفتر و هر آدم را مر و دستخط خودش یافت می شود در آن دفتر و شفار بزرگ تقیا نماخته می آید امروز در علوم معلا و جمله لشکری علوم معلا آیسته و خاموش سخن می کنند ملاخیم به سرشته به سرانجام می شوند امروز جمله ایشان را ترس و لرز می گیرد و می گویند مگر امروز قیامت شده است که خداوند مایان را اختصاص کرده در دین می گیرد زیرا که ملاخیم از روز دین ترس و خوف دارند و در خود اعتبار و اعتمادی ندارند جمله آیندگان عالم امروز یکا یک میگذرند از پیش نظری تو چون مثل سرداری که جمله لشکر و عسکرش را از نظر میگذراند و چون مانندی چوپانی که رمهی گوسپندانش را یک تا میگذراند از زیر عصای او این چونین همه را از نظر میگذرانی امروز میشماری و حساب میگیری عقوبت میکنی جانی کلی مخلوقات را بروش و بروش میکنی در جمله مخلوقاتی تو و نویسته حکم میکنی گذردین ایشان را در روزی روششانان نویسته میشوند و در روزی از آنی که پرمور شده میآیند چندین ها را از دفتر میزنی امروز و چندین ها را از نو تازه داخل میکنی به دفتر بعضی را حکم میکنی در حیات بعضی را در مردن به همین درونی سال کی میمورد در عجل خود و کی به عجل کدام ها را حکم میکنی که در آتش سوخته مورند و کدام ها که در آب غرق شده مورند کی در شمشیر قتل شود یا کی در قاشون و کاردار کشته شود کدام ها در جنبیدن زمین میمورند کدام ها آفت بیزند کی میمورد در وبا و کی میمورد در قطی که آسوده باشد در درون این سال یا کی سر و سرگردان شود کی قرار و تندرست باشد یا کی دیوانوی واسواس گردد کی آرامیش باشد و کی در کسلی بیسوری آغشته شود چندین ها را بلند میکنی امروز و چندین ها را پس میکنی
چندین ها را عاشر با دولت حکوم میکنی در این سال و چندین ها را آنی بچاره میسازی. و اما تشوع و تفیلا و صدقه رد میکند، بر هم میزند گزرای بد را. خدایا چی تقریری کی بزرگ است نامی تو، این چونین بزرگ است تعریف به ستایشی تو. خشم و غضب گرفتنی تو آسان نیست، لیکن ملایم شده از خشم فراندنی تو آسان است. تو خواهش نداری در مردن آدمی راشا، اما خواهش تو همین است که راشا برگردد از رای بدی او و توبه کند و تا روز مردن او انتظار هستی در تشوع کردن او. و اگر توبه تشوع کند دفعتا قبول میکنی تشوع او، که زیرا که تو هستی خالق جمله عالم و تو میدانی خوی به خصلت آدمیزاد را. آدمیزاد از گوشت و خون آفریده شده است، بنیاد آدمیزاد می باشد از خاک و آخر او باز می گردد در خاک. عمر آدمیزاد در محنت و مشقت می گذرد، در عذاب و محنت نانش را یافت و می خورد. آدمیزاد مثلا چون سفالی شکسته، چون گیاهی خشک شده و چون گلی پچمرده. عمر آدمیزاد چون مثل سایه زنبور گذران است و چون ابری در گذر که تمام شده صاف شده می رود و چون باد و شمالی که یک دم وزیده نامعلوم می شود و چون گرد و غباری که هیچ مماشد ندارد. خواب و خیال بارین میگذارد عمر آدمیزاد در این دنیا. و اما تو خدای حی و قیام دایما زنده استی، آخر ندارد سال و عمری درازی تو. سال و قیاس ندارد سوارش های عزتی تو، ادایی ندارد تعریفاتی تو. نامی تو زیبنده است به تو و تو زیبنده هستی در نامی تو. و نامی ما را بخواندی در نامی تو، بکن در سبب نامی تو و خواست کن از مر نامی تو. در قوم اسرائیل که قدوش هشم کرده هستند به درگاه تو. انمی مناجات را ربی امنون نویسته پیوسته از یادی امینه خوندن. در کنیسا همه جماعت با سیسید پیچانده با سری خم 8 قطار اشک از چشم باریده گریسته نشسته بودن. بناگاه کنیسا خاموش شد. یگام آواز نفهمیدن. بناگاه چشمان خود را برداشته بینن که نه زنبر است و نه ربی امنون، که خدا ملاخیمای فرستنده زنده به زنده ربی امنون را در گن ایدن بردیم. بعد از 3 روز آمدن در خوابی ربین کلانی موزبین شالوم گفتگی آدم. این کسان بودن که از اهروای کلانی دارها در خوابشان انمی مناجات از یادی یاد داده فرمایدن که پگاهی خسته همین نویسته در همه کهیلوت اسرائیلی که در روی عالم هستند فرستنده تعیین کنند که در وقت خواندن مسافی روز شانا انمی مناجات خوانند. راستنگی هم ربین قلونیموس روی وصیتی و تلویشی ملا امنون میبگنسه همینه کرده در همه کیلوت ها فرستندن تا به امروزه خاص فرادیما، خواه اشکنزیما، خواه تیمانیا و خواه بخاریا انمی مناجات در 2 روزی روز شانا میخوانیم. همچنین باز تقرار کرده در روزی مسافی کیپور با هم میخوانیم که همین تفیلا بسیار بسیار دیده شکسته کرده معنای چقوری روشانای کیپور چی بودگیشه که در همین روز پادشاهی یکوی یگانی عالم بالا تخت دین نشسته، آیندگانی عالم کلی مخلوقات عالم در سال میامدگی چه ها میشودگیشه، چه ها اثر آدم میگذشتگیشه، چه ها اثر عالم میگذشتگیشه یک ها یک در کتاب مینویسی و بروزی کیپور مور میکنه
از این سبب آدمیزاد آمده باید به چوا گرده، به درگاه خدا سر پرتافته، گردن ملایم کرده، دلش شکسته، از نادانی خود برگرده که خدا خواهش نداره به مردن آدمی راشه، اما خواهش آن که آدم آمده برگرده، به شوا گرده به درگاه خدا، ری ناتغریشه، ری تغری کنه به عالم. از خواهش خدا آن که حیات عمر دراسته به آدمی زاد، روزای نیکی میخواه بخشیدن که همیش وابسته به عمل دست آدمی زاد. اروی نیکی نیکی به خدا نکرده، اروی بدی بدی. بیتون که دوستانی عزیزم در همین سالی نو، سالی میامدگی، همه به چوا گردیم. شبات ما شبات باشه، کشروت ما کشروت باشه، لباس ما لباس باشه، توی و معرکی ما روی شریعت اسرائیل باشه. مقصد بر حیات زندگانی ما همین خیل کنیم که نام قدشا بریخویه به عالم پام کرده. پاسخ سوی چه و آیا ادونای لمیل خلکول آرتس بیام او یه ادونای احاد و شما احاد. باشتان سلامت. خدا به سالهای پرو بسیار رسانه، به سفر حیم تو همین ما نویسانده مر کنه. آمین و آمین. بنده شما هراوی لیل بن منخیم خیموف.